سلام دوستان، مهمترین رویدادهای ورزش در اخبار ورزشی خطلان با سابرینا سیوری منظور شما. سرخط خبرها: موین غفورов با اکتاگون میبراید، کاپیتان تیم ملی با وخش میگذارد، داور تاجیک مرحله نهایی جام آسیا را حکمی میکند، بارسلونا تر شتگن را به اجاره داد. ورزشکار تاجیک موین غفورов رقابتی نوبتیش را در تشکیلات UFC با رزمکار لهستانی یعقوب ویکلاچ برگزار میکند. مبارزه دو ورزشکار 8 فوریه در مسابقه UFC وگاس برگزار می شود. در نظر است که مبارزه در وزن سبکترین برگزار شده، 3 راوند ادامه میکند. موین غفورov 29 ساله بوده، در کارنامه ورزشیش در مبارزه‌های آمیخته 21 غلبه و 6 شکست دارد. رقیب او یعقوب ویکلاچ هم 29 ساله است و در مبارزه‌های آمیخته 16 مرتبه پیروز شده، 3 بار شکست خورده است. در تشکیلات معروف UFC از تاجیکستان 3 ورزشکار نورالله علیف، موین غفورov و محمد نعیمов برآمد میکند. اخیرا رهبران UFC شرطنامه بالای رجب را تمدید نکردند. چند پیش کاپیتان تیم ملی تاجیکستان احتم نظر فعالیت بازیگری خود را در دسته استقلال به اتمام رساند. همچون بازیگر آزاد این محافظتگر فعالیت بازیگری خود را در دسته دیگر ادامه خواهد داد، اما تا حال درباره به کدام دسته گذاشتن او اطلاع رسمی نشر نشده است. طبق اطلاع منبع‌های غیر رسمی، احتم نظرov با دسته وحش به موسم نو آمادگی میگیرد و با احتمال زیاد محض در هیئت پلنگان وادی وحش فعالیتش را ادامه میدهد. داور فیفا از تاجیکستان سهراب ستارov برای خط داورانی که بازی‌های قسمی نهایی جام فوتبال آسیا 2026 را داوری می‌کنند شامل شده است. برای اول در کارنامه خود این داور 36 ساله در جام آسیا کار خواهد کرد. خبر می‌دهد فدراسیون فوتبال تاجیکستان 18مین جام آسیا عاید به فوتبال از 27 ینور تا 7 فوریه در اندونزیا برگزار می‌شود. در این مسابقه 16 دسته ملی که به 4 گروه تقسیم شدند اشتراک می‌کنند. باشگاه اسپانیایی ژیرونا در سامانه رسمی خود اعلام کرد که دروازه‌بان مارک اندره تر شتگن را از بارسلونا طریق اجاره تا آخر موسم جاری به دست آورد. طبق معلومات سامانه ترانسفر مارکت، ارزش بازاری مارک اندره تر شتگن 7 میلیون یورو میباشد. تر شتگن از سال 2014 این جانب در صف بارسلونا بازی میکند. در این باشگاه دروازه‌بانی آلمانی غالب لیگ چمپیون‌ها و 6 مرتبه قهرمان لالیگا شده است. برای آگاه شدن از مهمترین رویدادهای ورزش، اخبار ورزشی خطلان را پیگیر باشید.